بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد گدایان میکده عشقند که ناز بر فلک و حکم بر ستاره میکنند و با مرغ سلیمان به سرمنزل عنقا راه میبرند. با کیسه تهی گنجها در آستین دارند، بلکه گنج را از بینیازی خاک بر سر میکنند و خود را پادشاهان ملک صبحگاه میخوانند و در دل هر ذره جهان و ماه و آسمان مشاهده میکنند و از هر مشت غبار سرمه اعتبار در میابند. از مرحوم خلیل الله خان خلیلی است که میفرمایند عارف به دل ذره جهان میبیند، آنجا مه و مهر و آسمان میبیند. کوری بنگر که چشم دانشور اصل پا و سر کشتگان در آن می‌بیند. دو عالم مفروشند و دو بادام میگیرند، از غم شاد میشن و درد را درمان میپندارند. حضرت مرزا میفرمایند که چاره اندیشی هم از فیض ازل محرومی است. فکر بیدردی اگر ره نزند درد دواست. یا از جمله غزلیات غیر منقوطشان است که دل اگر محو مدعا گردد، درد در کام ما دوا گردد. طعمه درد اگر رسد در کام، هر مگس همسر هما گردد. نرسیدن با مطلب را برسیدن ترجیح میتن و از کاسه سفالین کار جام جهان بین میگیرن. حضرت مرزا میفرمایند که به دست آوردن مطلب ندارد نشه چندان، عجب کیفیت دارد به مطلب نارسیدن ها. و به دلیل ازی که حصول مطلب از ذوق تمنا میکند غافل، زمان انتظار هرچه باشد دیر میخواهم. اشیا را آینه تجلی جمال بیچون میدانند. از حضرت مرزاست که آثار جهان چشمه انوار تجلی است. هر سنگ که آید به نظر تور ببینید. یا که مقطع ترجیبندشان است که جهان نیست جز تجلی دوست،
این من و ما همان اضافت اوست و به هیچ جانب بی ادب چشم نمی گشایند. هر خطره‌ای که در خاطر پدید می آید به تعظیم استقبال می کنند. نکته اول نکات حضرت مرزاست که می فرمایند اگر منکر نبوت نی با خطرات جز به تعظیم پیش میا و اگر بر تجلی ایمان داری به هیچ جانب بی ادب چشم مگشای. بی ادب از خاک صحرای محبت نگذری، کلبه ویران مجنون آخر از لیلا پر است. هرچی را در این جهان و ماورای این جهان است خرم و زیبا می‌بینند. لبیک تپیدنگاه کعبه دل را میشنوند و در دیرستان تمیز را میبندند. حضرت مولانا میفرمایند که هیچ کافر را به خواری منگرید که مسلمان مردنش باشد امید. یا که حضرت بیدل میفرمایند که زشت و زیبایی که دیدی دست رد بر وی مزن، عیب صنعت در حقیقت غیبت صنعتگر است. گرچه مذهب مختلف شد هیچ کس بیگانه نیست، باغبان را در چمن هر گل برنگ دیگر است. شبها به مناجات می پردازن و میگن که درهای امیران و فرماندهان را به شب می بندن الا در دوست را که شب باز کنند. حضرت خواجه عبدالله انصار می فرمایند که برخیز که عاشقان به شب راز کنند، بر گرد سرای دوست پرواز کنند. هر جا که در بود به شب می بندند الا در دوست را که شب باز کنند. اعتبارات جهان را بازیچه اطفال می دانند. اگر عالم را به پیشگاهشان برمغان کشند پشت پا می زنند و میگن که پادشاهی به جنون جمع نگردد بیدل، تاج گیرند اگر آبله پا بخشند. یا که در جای دیگه می فرمایند که هوس دماغ شاهی چه خیال دارد اینجا، به فلک فرو نیاید سر کاسه گدایت. حضرت حافظ هم زیبا فرمودن که شکوه تاج سلطانی که بیم جان در و درج است، کلاه دلکش است اما به ترک سر نمی ارزد. در سخن حق اختلاف لفظ در نگاه آنها با وحدت معنی صدمه نمی رساند و در زمین حقیقت مشرق و مغرب در نظر ایشان یکسان است. به قول حضرت سنایی که سخن که از بحر حق گویی چه عبرانی چه سریانی، مکان که از بحر دین جویی چه جابلقا چه جابلسان. خلاصه در مجمع این صاحب دلان که بنده عشقند و از هر دو جهان آزاد، یکی هم حکیم الهی مداح فطرت، شاگرد دبستان سان، استاد توانا و بی‌نظیر سخن، حضرت ابوالمعانی مرزا عبدالقادر بیدل رحمت الله علیه است که از پیشوایان این طایفه به شمار میره و مدت العمر با حضرت عشق سر و کار داشته و درد طلب گریبانگیرش بوده، بلکه خود سراپا مفهوم درد بوده. و یه عارف کامل است که به عجز و بندگی می نازه و عروج خود را در خاکساری ها پایه می نهه و مباهات داره. اوج عزت فروتنی دارد، قطره پستی گزید گوهر شد. این مطلب را حضرت سعدی چند صد سال پیشتر از حضرت مرزا می فرمایند به شیوه دیگه. می فرمایند که یکی قطره باران ز ابر چکید، خجل شد چو پهنای دریا بدید.
چو خود را به چشم حقارت بدید، صدف در کنارش به جان پرورید. و همچنان در سرآغاز کلیات غزلیات حضرت مرزا غزل را به همین مطلب درج کردن که به اوج کبریا کس پهلوی عجز است راه آنجا، سر موی گری جا خم شوی بشکن کلاه آنجا. به نظر جمهور دانشمندان و بالخاصه راهیان مکتب حضرت مرزا به قسم است. اینجا و آنجا مراد از دنیا و آخرت و کلاه شکستن را همه میدانیم که با مفهوم افتخار کردن با خود بالیدن و مباهات کردن است. یعنی در بیت حضرت مرزا قسم یاد میکنن به اوج کبریا، به اوج کبریا قسم که باریابی و تقرب بر آستان بینیازی و تعالی از طریق عجز و بندگی است که اگر بنده یک سر مو اینجا که مراد از دنیا سر تسلیم خم کنند، آنجا که مقصد از آخرت است با بارگاه بینیازی و تعالی تقرب می جوید و بنده با این تقرب می تواند به خود بنازه و مباهات کند. امیر مفهوم بیت دانستند. مگر حضرت مرزا در گوشه از چهار عنصر می نویسند که همان قدر بیانی که مدعای سائل با حصول تواند رسید فصاحت است و با وجود ادای مطلب اگر نقاب کیفیت از لطائف نیز مرتفع توان یافت بلاغت. مرحوم مغفور محمد عبدالحمید اسیر که در حلقه های ادبی و عرفانی کشور ما به نام قندی آقا شهرت دارند، شخص بلیغ بودند. اینا در تحلیل بیت دور اضافه میکنن که حضرت بیدل در بیت انسان را به وظیفه اصلیش که عبارت از طاعت و بندگی است متوجه میسازد و از استکبار که ضد عبودیت است منع میکنن و عجز را وسیله تقرب بر آستان بینیازی و تعالی میدانن. عرفا از لحاظ روش با هم مختلف هستند. هر کدام از این بزرگان به یکی از سجایای نیک اخلاقی مثل جود و سخا، صدق و صفا، عجز و انکسار، زهد و تقوا و امثالش تمسک نموده و امسجره طریق اصول به حق شناختند که حضرت مرزا عجز و انکسار انتخاب و امور اساس تهداب کار خود قرار دارد. ای که چرا حضرت مرزا عجز و انکسار انتخاب کردند؟ در یکی از مثنویات خود حکایت حضرت بایزید بستامی رحمت الله علیه را اینطور به نظم کشیدن که شنیدم که شیخ زمان بایزید شب داشت با عشق گفت و شنید، با بزم حضور حقایق شهود خیالش نقاب تمنا گشود که یارب چه آرم من بلفضول که یابد در آن بزم رنگ قبول. ندا آمد از حضرت ذوالجلال که فرش است اینجا دو عالم کمال، ز جنس کمالات و علم و هنر مبرست این کشور بی خلل. کمال تو را کس خریدار نیست، متاع بجز نقص در کار نیست. شکست تو اینجا درستی نماست که بحر کرم سر به سر مومیاست. ز جنس شکست هر چه پیدا شود بر این آستان قیمتش وا شود. محیطی که رنگ گوهر نقش بست نخواهد ز امواج غیر از شکست. سلامت نمی زیبد از ساز موج، شکست است آغاز و انجام موج. بران گل کند گریه ابر بهار که رنگ شکستن نکرد اختیار. فلهذا چیزی که با بارگاه خداوندی وجود نداره عجز و انکسار است و خداوند خریدار عجز بندگانش. در جای دیگه می فرمایند که بیدل با سجود بندگی توأم باش،
تا بار نفس به دوش داری خم باش. این عجز که در کارگه طینت توست، الله نمیتوان شدن آدم باش. جای دیگه می فرمایند که جامعه فتح چوگرد عجز نتوان یافتن، پیکر موج از شکست خیش جوشن می شود. موج حاصل شکستگی آب است که حلقات به دور خود تشکیل میده و شبیه جوشن یا زره است. میگن در جنگ‌های گذشته که اینقدر نامردانه نبود که با یک بم صدها طفل و جوان و پیر و مرد و زن بدون خبر از بین ببرن. جنگ‌ها مردانه و روبرو بود و هر کسی که جوشن یا زره به تن می داشت از شر تیر و تلوار دشمن به امان می بود، یعنی فاتح برمیگشت. و حضرت مرزا هم میگه که بهترین لباس فتح و پیروزی جامعه عجز است. ببخشین که ما مثال ها را بگیرم، یک ذره فکر و پریشان است. به هر حال خب با تمام تواضع پیشگی، انکسار و خاکساری ها در برابر جباران ستمگران از نظر مخالفت به در آمده و سر تسلیم خم نکرده. می‌فرمایند که عاجزکوشی است شیوه ابنای روزگار، بیدل به چشم خیره نگاهان زبون مباش. یا در جای دیگه می‌فرمایند که با سرکشان چرا نفروشیم ناز عجز، ما را شکستند به یاد کلاه او. و حضرت مرزا سخت مخالف ظلم و ظالم است و در برابر ظلم و ظالم همیشه ایستادگی را توصیه میکنه. میفرمایند که بیدل بر خلق کسرشان ننمایی، بیدل بر خلق کسرشان ننمایی، تا تیر توان شدن کمان ننمایی. خاصیت این معرکه عاجزکوشی است، اینجا زنهار ناتوان ننمایی. علاوه بر آنچه که درباره کرم و بخل مکرر در شورنسل نوشتن، در جای به صورت جداگانه به خدمت خلق دعوت میکنند و از مردم آزاری به پرهیز واقع دارند. در چهارنسل می‌فرمایند که عالم به وضع خود خرسند است، از احتساب نادانی مخل اوقات کس مباش. و جهان سرگرم آتش سوداست، با وضع دمسردی آب تکلف مپاش. اگر نفست اثر دارد صرف ارشاد خود کن، تا پیش مردم هر زده را نباشی. و اگر ناخونت رساست با گشاد عقده خیش پرداز، تا جراحت دیگران نخراشی. و درباره محبت میگن که یقین شناس که هر کس به حق ایمان دارد شفقت از خلق دریغ ندارد. به هر حال ما بسیار پرگویی کردم و به یک پیام از حضرت مرزا اگر بتانم پیدایش کنم شما را از دردسر خلاص میکنم.
می‌فرمایند که هرچند خاک شده باشی غبار آینه کس مباش و اگر همه بر خاک بر باد روی گرد بر دامن دل مپاش. اگر پایه افتخار اندیشی جز با پستی عجز مساز و اگر نقد آبرو خواهی غیر از رنگ اعتبار مباز. برون چو گرد ز دامان روزگار نشین، برون چو گرد ز دامان اعتبار نشین، سرت اگر به فلک سود خاکسار نشین. چو سنگ چند گرانخیز بایدت بودن، سبک چو رنگ شو و بر رخ بهار نشین. تمام خانه چشم است این تماشاگاه، به هر کجا که نشینی نگاهوار نشین. جهان صفاکده توست اگر ز خود رستی، وگر به بند خودی در دل غبار نشین. کم از غبار نی ای به خود سری مشتاق، ز خود برا به سر و چشم روزگار نشین. از توجهتان یک دنیا تشکر. از بیانات عالمانه جامع و پرمحتوای محترم آقای کوپر سپاس و امتنان. با محتوای خویش ما را به جهانی برد که سراسر عشق بود و صفا و خداپرستی و صمیمیت. عشق را بی معرفت معنا مکن، زر نداری مشت خود را وا مکن. گر نداری دانش ترکیب رنگ، بین گلها زشت یا زیبا مکن. خوب دیدن شرط انسان بودن است، عیب را در این و آن پیدا مکن. دل شود روشن ز شمع اعتراف، با کس عربت کرده ای حاشا مکن. ای که از لرزیدن دل آگهی، هیچ کس را ای جا رسوا مکن. ضرب دست طفل دادن ابلهی است، اشک را نذر غم دنیا مکن. پیرو خورشید یا آینه باش، هرچی اوریان دیده ای افشا مکن. در این قسمت پروگرام ما از یک معرفی داریم از همکار دائمی انجمن ما آقای اسلمی که مسارا جان فیضی خواهش میکنم تشریف بیارن. بیوگرافی اسلمی به ترتیب شده بخوانن. ما انشاءالله در قسمت باز همراهیشان خواهد. سارا جان فیضی. Yasin Aslami was born in 1948 in the city of Ghaznavi, Afghanistan, where most of his education and experiences are from. He immigrated to the USA in 1979 and is currently living in Elk Grove, California. Aslami's interest in art began at a young age. His first and best teacher was his brother, Mr. Shabnam, who was a famous artist and teacher in Afghanistan. He attended art classes in fine art and got a bachelor's degree from Kabul University. Aslami received a fellowship to study graphic design and photography in London, and also received a certificate in electromechanical drafting in California. He has worked in several media such as oil, watercolor, pastels, pencil, and ink. He is very interested in photography and enjoys playing music too. His art emphasis is in realism. Yasin Aslami taught art in Sanaya High School in the city of Ghaznavi for 2 years, worked as an illustrator in Science Center for 1 year, then at Kabul University for 2 years. He worked in curriculum development in the Ministry of Education to prepare an art guidebook for elementary art teachers for 2 years. In Kabul, Afghanistan, he performed as the director of graphic design department of educational TV. Aslami has worked as a design drafter and illustrator in different firms in Silicon Valley, California. He has held 2 art shows, one in Kabul and one in Palo Alto, California. He has received 3 medals, 3 certificates of appreciation, 2 awards, and prizes for his work. Yasin Aslami loves to keep his Afghan culture and history alive through his art and photography. He believes, and I quote, "A picture is worth 1,000 words." Personally, Yasin Jan is very, very loving person.
From my personal experience, one story I like to tell about him is he likes to always claim that somebody is his favorite, but it's never known who his favorite is. He says it to everybody at the same time. And he says, you know who you are. خدا کاکایم خواهش کردن که ما امروز بیایم بایوگرافیشون رو بخونم. So I guess we all know who his real favorite is. تشکر از سارا جان فیضی. چی اسلامی زبان فارسی بیشتر کردیم انشاءالله خدمتتون تقدیم میکنم. زندگی نامه محترم غلام یاسین اسلامی. محترم غلام یاسین فرزند مرحوم میرزا عبدالرحمن در سال 1328 هجری شمسی در شهر باستانی غزنی تولد و در آغوش یک پدر عارف و یک خانواده هنرپرور نشو نما کردند. مکتب ابتدایی را در شهر لشکرگاه پایان رسانیده و در سال 1345 هجری شمسی از لیسه صنایع غزنی با اخذ شهادتنامه بکالوریا فارغ و مدت 2 سال را در همان لیسه و سمت معلم رسم و خط ایفای وظیفه کردند. محترم اسلامی در سال 1348 شامل پوهنتون گردید و در سال 1352 در رشته ادبیات در ریاست فاکولته ادبیات لیسانسش را به دست آورد. وی بعد از سپری نمودن دوره مکلفیت عسکری مدت 1 سال در ریاست مرکز ساینس وزارت معارف و حیث رسام کتب درسی اجرای وظیفه می نمودند و بعدا مدت 2 سال را در ریاست تالیف و ترجمه وزارت تعلیم و تربیه و حیث عضو ایفای وظیفه کرده و به تالیف کتاب‌های راهنمای معلم آرت ابتدایی پرداختند. اسلامی بنابر استعداد هنریش و درخواست ریاست رادیو تلویزیون تعلیمی و تربیتی وزارت اطلاعات و کلتور و حیث مدیر گرافیک و دیزاین آن ریاست اشغال وظیفه نموده و با استفاده از فلوشیپ کشور بریتانیا مدت 6 ماه برای آموختن عکاسی و گرافیک تلویزیونی به لندن سفر نموده و بعد از 2 سال خدمت در آن ریاست بنابر ناسازگاری با رژیم کمونیستی آن دوران قدم به مهاجرت گذاشته و در سال 1979 میلادی پناهنده امریکا شد. در امریکا با استفاده از یک کورس 6 ماهه سرتیفیکت الکترومکانیکال درافتینگ را حاصل و مدت 10 سال در کمپانی‌های مختلف سیلیکون ولی کالیفرنیا خدمت و بعداً برای 12 سال دیگر در یک دارالوکاله به حیث همکار تکنیکی ایفای وظیفه نمودند. در سال 2000 میلادی با خانمش محترم کریمی جان اسلامی به زیارت خانه کعبه ادای حج کردند. اسلامی هنر رسامی را از برادر خود مرحوم غلام محی‌الدین شبنم که خود یک رسام شهیر و چیره‌دست کشور بود آموخته و همچنان با افتخار شاگردی استادان و نقاشان مشهور کشور چون استاد یوسف کوزاد و مرحوم استاد خیر محمد عطایی را دارد. سبک هنریش ریالیسم است و خیلی ها علاقه دارد تاریخ رسم کند. اسلامی 3 نمایش رسامی یکی در کابل و 2 هم در امریکا انجام دادند. جناب اسلامی در هنر موسیقی هم دست بالا داشته، آواز می‌خواند. آواز می‌خواند، می‌نوازد و کلامش اکثرا با طنز و فکاهی است. 5 آهنگ بلوچی را در استودیوی رادیو افغانستان ثبت کرده و باری هم در یک کنسرت رادیو تلویزیون در سالن هتل باغ بالا با جمع از هنرمندان و شمول استاد محوش اجرای کنسرت نموده است. اسلامی بنابر داشتن محبت و لیاقت به هنرش 2 جایزه هنری مقام والای مادر را از طرف میرمن طولن وقت در کابل به دست آورده. فعلا وی در انجمن آرتیست‌های شهر الگروف عضویت دارد و از آن طریق یک تقدیرنامه و یک جایزه هنری از طرف شاروالی شهر الگروف کالیفرنیا کمایی کرده است. همچنان یک مدال به مناسبت غزنی پایتخت تمدن اسلامی و 2 مدال از تلویزیون نور اخذ نمودند. اسلامی در کارهای اعمار مساجد و همکاری در برنامه‌های تلویزیونی اسلامی و کنفرانس‌های اسلامی و فرهنگی به صورت مجانی مصدر خدمت بوده و از هیچگونه تلاش و خدمت در جامعه افغانی دریغ نمی‌نماید. وی آرزو دارد تا فرهنگ و کلچر افغانی را توسط آثار هنریش حفظ کند. انجمن پیوندهای فرهنگی و اجتماعی سنایی غزنوی افتخار دارد که چنین شخصیت قابل قدر، هنرمند و با قلب پر از محبت را با خود دارد. باید یادآور شوم که محترم اسلامی عاید فروش چندین اثر هنری خویش را که بیشتر از $1000 گردیده به انجمن اعانه داده است. جنابشان فعلا مصروف تالیف کتابی به نام تاریخچه مصور شهر باستانی غزنی باشد. ما برایشون طول عمر و موفقیت مزید از خداوند تمنا داریم. از اسلامی خواهش می‌کنیم بریم پیش میکروفون.
علیکم و رحمت الله و برکاته. به نام خداوند جان آفرین، حکیمی سخن بر زبان آفرین. در زمان مکتب وقتی معلم میامد پرسان میکرد که امروز پرسان است، بسیار خوش داشتیم که در آخر سن باشیم، خدا کنه پرسان از هر سن شروع کنیم. اگر از آخر شروع میکرد بسیار آرزو داشتیم که در شروع سن باشیم که پرسان از آخر شروع کنیم. ما امشب بعد از کسایی حرف میزنم که ما اصلا باید حق حرف زدن نداشته باشم. تنها در یک چیز دلم مرجم است که من راجع به بیدرست گپ نمیزنم. من لیاقت ندارم. راجع به خود گپ میزنم. با اون است که خداوند است که کسی را وقار میده، کسی را آبرو میده، عزت میده و کسی را ذلت و خواری میده برش. یه آردویی از طرف خداوند است. من در اینجا تنها چیزی که باید یاد باشم که اسباب هم در اینجا رول داره، ولی از طرف خداوند است. مگم یک چیز را سبب میسازه که یه آدم صاحب آبرو شود، صاحب عزت شود یا بی عزت شود، خدا نخواسته. در اینجا انجمن سنایی به غزنوی سبب شدن که این سمت بر من دادن که مرا قدر کنن و من قدردانی کنن. شکرگزار هستم از خداوند و شکرگزار هستم از این انجمن و از این دوستایی که اینجا آمدن برای من کف میزنن. زندگی انسان بسیار نشیب و فراز داره، خواهی نخواهی زندگیتون نشیب و فراز داره، خواه از نگاه صحت سلامتی، خواه از نگاه غنا و فقر، خواه از نگاه رتبه و مقام بر جایی که میرسه. من هم در زندگی خود نشیب و فراز بسیار زیاده دیدم، بسیار ولی دیگرایش قابل یادآوری نیست. سه تایش یادآوری میکنم که یکیش یک ازدواج بسیار موفقانه دارم، بسیار افتخار میکنم به دوشیزه که دوم افتخاری که دارم، ما یک سفر حج 2 دفعه رفتیم، یک لطف بسیار کلان خداوند بوده که و من خانم لطف کردم. سومش این شب است که من در اینجا استاده هستم
و برای من چی اشخاص صاحب علم و کمال و دانش و هنر و ادب و شعر برای من کف میزنن، حتی خانمون برای من کف میزنن. ما کدام کاری نکردیم برای انجمن. هر کس با قدر توان خود خدمت کرده در این جهان، در اجتماع خود، در مملکت خود، در مهاجرت خود، در تمام خدمت کرده. منتها اینطور است که یک فیلم وقتی که تهیه میکنین، تکتی زی فیلم بخاطر امو هیروی فیلم یا ستاره فیلم فروخته میشه، ولی در پشت فیلم کس خبر نداره که کامرانی چقدر زحمت میکشه، لایتمین چقدر زحمت میکشه، موزیک چقدر زحمت میکشه، این پرودوسر چی میکنه، دایرکتر چی میکنه، اونا رو کس نمیبینه. از مرا که همه آثار من در روی کاغذ است یا در روی تارپ است یا در روی هر چیزی است، شما میبینید در حالی که دیگران هم خدمت کردن. یکی از مرا تقدیر میکنن، من برش دمو فرهنگ دماغ خود که ورق میزنم میتونه جمله یا پاراگراف یا لغتی من نمیفهم که من از این تشکر کنم یا از این چه قسمی رو تعریف کنم. با کلمه تشکری رو من خلاص کرده نمیتونم. یک ضرب المثل انگلیسی است، میره میخوام استفاده کنم در اینجا که در انگلیسی میگن که I offer little but I offer all what I have. من بسیار کم آفر میکنم، مگم چیزی که دارم من رو آفر میکنم، دریغ نمیکنم از شما و از هر کسی دیگه ای باشه. امروز برای من افتخار بخشید انجمن سنایی غزنوی، خصوصا آقای زکا و نامای کنشانه نمیبرم، قوامس کمال جان، اینا همه به من بسیار ارادت دارن و من بسیار قدر کردن. من گمان نکنم که از این که در بالاتر ارتفاع برای من دیگر گنجایش مانده باشه که ما بالاتر برون از این دیگه. خداوند اینا را اجر نصیب کنه، خداوند توفیقی بیشتر بدشان که در این قسمت اینا خدمت کنن و از دوستایی که در اینجا تشریف آوردن. انجمن سنایی غزنوی یک خواهش ازشون دارم که ما با کمک شما زنده هستیم. کوشش کنید که اگر وضعیت زیر کمایی کنید بسیار خوش میشیم از شما و دیگر چیزی گفتنی ندارم. خداوند همه شما را موفق و برخوردار شروع داشته باشد. یک چیز فراموش نکنم که علما و دانشمندان من خدای زیاد هستند. دکتر صاحب حمدالله سعیدی از ساکرامنتو تشریف آوردن، خاص به خاطر اینکه برنامه من به قسمت مرا بیدل صدا بشنوم. من بسیار ممنونشان هستم. گرچه دوستا بسیار زیاد هستند. آقای توخی وقتی اینجا شیشته باشه، اقبال توخی، ما باید بر خود اجازه گپ دادن نکنم. دکتر صاحب کاظم شیشتن و یک پارچه موسیقی من که در دوران جوانی من در فاکولته بودم، در پروگرام بلوچی رادیو افغانستان 5 بار آهنگ ثبت کردیم. منو که نمیفهم که چی هست ولی چیست من یک کنسیفی مشاهد بود، شعر میگفت من اینا رو خواندیم. من در اینجا از استاد معوش اینجا تشریف آوردن و از همسرشان و همچنان از آقای خلیلی راغب معذرت می‌خوایم در خدمت برنامه‌ریزی اشتباهی داشته قربانتان شوم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. از یوسف جان اسلمی یک دنیا تشکر کاملا. یک گپ دیگر من میخوایم براتون بگیم، این گروپ جوانان که بیشتر آمدن اینجا غزل براتون خواندن، همشون کاکا اسلمی رو بسیار زیاد دوست دارن. یک راز است که کلگی میفهمن و فیورتشان در انجمن آقای اسلامی است. همیشه وقت پروگرام میباشه پرسان میکنن کاکا اسلامی هم کدام چیز میگن یا کدام گفتنی دارن. اما تو که بیشتر سارا جان اینجا گفت که اسلامی صاحب همیشه کاکای میگه که تو فیورتم هستی و تو فیورتم.
خود از اینا فیورت همگی هستن، مخصوصا از جوانان بسیار دوستشان دارم میگی و من خودم بسیار دوست دارم و بسیار براتون احترام دارم آقای اسلمی. تشکر از اینکه آمدین و از اینکه رسمای مقبولتان امرای کلگی شریک کردین. جهان سپاس از طرف گروپ انجمن، از طرفشون و نمایندگیشون من شما تشکر میکنم از اینکه رو بر ما شریک کردین. تشکر بسیار زیاد. عالمی اسبابی هستی چون آدم چیزی نداشت، هر که را دیدیم درویش آمد و درویش رفت. میرسیم ما در بخش موسیقی. باز موسیقی ما انشاءالله با استاد معوش ستاره آواز کشور خلیل جان راغب، احسان جان احمد و اما جان انصاری ما را همراهی خود کردن اینجا. ما از خلیل جان راغب خواهش میکنم که با احسان جان احمد و اما جان انصاری تشریف بیارن.